خواهی که همیشه شاد و خرم باشی، هر جا که روی عزیز و مرهم باشی. پاکیزه شو و راست بزی علم آموز، تا تاج نبیرگان آدم باشی. از هرچه می رود سخن دوست خوشتر است. پیغام آشنا نفس روح پرور است. هرگز وجود حاضر و غایب شنیده ای؟ من در میان جمع و دلم جای دیگر است. شاهد که در میان نبود شمع گو بمیر. چون است اگر چراغ نباشد منور است. ابنای روزگار به صحرا روند و باغ، صحرا و باغ زنده دلان کوی دلبر است. جان می روم که در قدم اندازمش ز شوق، درمانده ام هنوز که نزل مؤخر است. باز آمدی که دیده عشاق بر در است. جانا دلم چو عود بر آتش بسوخته، وین دم که می زنم ز غمت دود مجمر است. معلم گو مده تعلیم بیداد آن پریرو را، که جز خوی نکو لایق نباشد روی نیکو را. مرا چشم نکویی بود کز آن بدگو چه دانستم، که خواهد گوش کردن در حق من قول بدگو را. رقیبا چون به ره می بینیم افتاده رحمی کن، یکی زین سو خرامان بگذران آن سرو دلجو را. اگر پای سگش می بوسم ای ناصح مزن طعنه، که من روزی به کوی آشنایی دیدم او را. به جای هر سر مو بر تن من باد صد نشتر، اگر خواهم ز دردی دوست حال یک سر مو را. نیفتادی میان خاک و خون هر دم اگر بودی، برایش روی افتادن سرشک بی ره و رو را. چنین آشفته و رسوا به کوی او مرو جامی، مبادا کس تو آراید سگان آن سر کو را. خواجه دریاب که جان در تن انسان ادب است. آدم از عالم علوی شرف جان ادب است. یک دو روزه که در این خانه تنگ مهمانی، با ادب شین که خاصیت مهمان ادب است. زاغ شبرنگ که در بی ادبی مشهور است، نغمه بر نای دم مرغ سحرخوان ادب است. بی ادب را نبود در خورد سلطان چیزی، نیک بنگر به یقین در خورد سلطان ادب است. کردم از عقل سؤال آنچه که باشد ایمان، عقل بر گوش تنم گفت که ایمان ادب است. چشم بگشا و ببین جمله کلام الله را، آیت همگی معنی قرآن ادب است. شمس تبریز خموش کن که تو ای سر خدا، انوری فر همه شمع شبستان ادب است.
آسوده دلا آل دل زار چه دانی؟ خونخواری عشاق جگرخوار چه دانی؟ شب تا به سحر خفته به خلوتگه نازی، بی خوابی این دیده بیدار چه دانی؟ هرگز نخلیده به کف پای تو خاره، آزردگی سینه افگار چه دانی؟ ای فاخته پرواز کنان بر سر سروی، دردی دل مرغان گرفتار چه دانی؟ دردی دل رندان بلا دیده بود عشق، ای زاهد مغرور تو این کار چه دانی؟ نادیده ز خاک ریح و کحل بصیرت، با بی بصری لذت دیدار چه دانی؟ جامی تو و بیهوشی و جامی می و مستی، راه و روش مردم هوشیار چه دانی؟ زمین و آسمان من توی مادر، جهان بی کنار من توی مادر. در این دنیا که بیرحمی و بیمیریست بنیادش، یگانه مهربان من توی مادر. دلم را در جهان جز تو کسی بهتر نمی داند، بهین داستان من توی مادر. ز رویت نور می بارد بر روی زندگانیم، چراغ دودمان من توی مادر. زبانی مردمی آموختی نه درس نحو و صرف، ام استاد زبان من توی مادر. گرم شاعر نمی زادی کجا من شعر می گفتم، غزلهای روان من توی مادر. سرود اولین من، سرود آخرین من، سرود جاودان من توی مادر. یکی در اسرت دلبر بمیرد، دیگر با یاد سیم و زر بمیرد. نمیمیرم من از غم آی عالم، بمیرم من اگر مادر بمیرد. یکی در نیمه راه رهبر ندارد، دیگر دلخون شد و دلبر ندارد. علالش باد آن مرد خدا را که در روی زمین مادر ندارد. یکی دوست داردش با جان برابر، به عرفش بگوید جان مادر. یکی پزمان گشت آواز نرمش، دیگر آواز بلند سازد به مادر. یکی باشد چراغ رهنمایش، به پیریش بگردد او عصایش. یکی با همسر نامهربانش، نماید غیبت او از قفایش. بخوردیم غم دو چشم سر بنالد، دو چشم سر به اشک تر بنالد. نمینالد کسی بر آل مایان، به آل ما فقط مادر بنالد. به پیش پای تو مادر بمیرم، نفس بی تو نمیتانم بگیرم. برای هستی تو 100,000 شکر که با تو روشن است عمر ضمیرم.
کسی شام و سحر باشد به خدمت، ز مادر بشنود اربار رحمت. به روز حشر با امر خداوند شفاعت می کند او را محمد.